آیا فلسفه اسلامی واقعاً اسلامی است؟ فلسفه به دین خدمت می‌کند یا خیانت؟ فلسفه اسلامی در جهان مدرن همچنان کاربرد و ضرورت دارد؟ نقاط قوت و ضعف فلسفه اسلامی چیست؟ پرویز ضیا شهابی معتقد است اگرچه در این شکی نیست که آنچه به فلسفه اسلامی معروف شده است به صورت‌هایی از فلسفه‌های یونانی و یونانی معابی مسبوق است، ولی این امر مانع عمق و اصالت فلسفه اسلامی نیست. از نگاه شهابی فلسفه اسلامی فلسفه است، به این دلیل که حاصل تکاپوی عقلی کسانی است که فیلسوف بودند، نه اینکه صرفاً از کتاب و سنت اخذ شده باشد. از منظری دیگر آیت الله جوادی آملی که اساساً علم را به الهی و الحادی تقسیم می‌کند، بر این باور است که فلسفه رئیس العلوم است و همه علوم را او اسلامی و مسلمان کرده است. از نگاه جوادی آملی ما علم سکولار نداریم و علم یا الحادی است یا الهی و آن علمی که علوم را اسلامی می‌کند فلسفه است. مصطفی ملکیان اما در مخالفت با این سخن معتقد است هر که به صورت جدی به فلسفه روی آورده است از دین دور شده است، در حالی که کسانی که با فهم عرفی خود به دین روی می‌آورند و به آن نزدیک می‌شوند بیشتر ملتزم به دین بوده و ماندند. به گمان ملکیان فلسفه در مجموع کارکرد مثبتی برای ادیان نداشته است. درباره کارآمدی فلسفه اسلامی در دنیای معاصر نیز غلام حسین ابراهیمی دینانی معتقد است که فیلسوفان اسلامی پرسش‌های ماهوی مطرح کردند و پاسخ‌های ماهوی نیز به پرسش‌ها دادند. با این مبنا فلسفه اسلامی محدود و محصور به گذشته نیست. از نگاه دینانی در دنیای امروز نیز مسلمانان پرسش‌های ماهوی دارند و در صدد رسیدن به پاسخ‌های ماهوی اند. با این حال دینانی در نقد فلسفه اسلامی میگوید فلسفه اسلامی در طبیعیات و ریاضیات پیشرفتی نداشته است ولی در الهیات حرف اول را میزند. در مقابل غلامرضا فیاضی نیز نقطه قوت فلسفه اسلامی را داشتن نظامی واحد بر اساس اعتقادات و مسائل بنیادین عقیدتی اسلامی میداند. از نگاه فیاضی نقطه ضعف فلسفه اسلامی این است که بعضی افراد فلسفه را نه با روش فلسفی بلکه بر اساس تعبد از صاحب نظر میپذیرفتند و به خود اجازه آزاداندیشی و مناقشه در افکار بزرگان را نمیدادند. غلامرضا اعوانی نیز بی‌توجهی فلسفه اسلامی به مسائل عینی انسان معاصر را از ضعف‌های این فلسفه میداند و معتقد است فلسفه ما امروز با مسائلی مواجه است که باید آنها را حل کرد. مسائل اجتماعی، مسائل ناظر به فلسفه اخلاق و فلسفه سیاست از جمله مواردی هستند که از نگاه اعوانی باید در فلسفه اسلامی مورد توجه قرار گیرند.